سلام، من نازنین امیری هستم و یک رمان عاشقانه نوشتم بر اساس داستان واقعی از زندگی دختر پسری که از سطوح بالای اجتماعی و بسیار بالای مالی هستند در ایران با هم در یک مهمانی آشنا میشن و خب داستان عاشقانه‌شون که خیلی جالبه و خیلی تابو شکنی داره میتونید با صدای خودم در کانال یوتیوبم گوش بدید. اسم این رمان هست تابو شکنی در عشق.